Yeah. No, he said straight. Yeah. Yeah, Osman say it's straight. But the number 7 is straight, is the carretera austral. یه پل معلق فلزی قدیمی واقعا زیباست. رودخونه و یه ماهیگیر همون وسط و چنین نمایی از کوه و یخچال‌های طبیعی. عجب جایی واقعا. من این کلمه رو هزاران بار استفاده خواهم کرد تا آخر سفر و دیگه شرمنده. واقعا عجب جاییه. چه زیباست، چه زیباست. همونطور که در بین صحبت هم بارها و بارها گفتم، هرچی به سمت جنوب میرم طبیعت زیبا و زیباتر و همچنین سرسبز و وحشی‌تر میشه. جالبه بدونین که اگر از مرز شیلی و آرژانتین عبور کنم دیگه خبری از این سرسبزی نیست، هرچند که در منطقه مرزی کمی کوهستانی و سرسبز هست، ولی هرچی به سمت شرق برم طبیعت خشک و متفاوت میشه. پاتاگونیا با مساحت حدود 1 میلیون کیلومتر مربع بین شیلی و آرژانتین قرار گرفته که 90% اون در آرژانتین و تنها 10% اون در شیلی هستش. شاید با دیدن این مناظر سخت باورتون بشه که 75% پاتاگونیا خشک هستش و فاقد پوشش گیاهی زیاد. در هفته‌های آینده و مخصوصاً در مسیر جنوب به سمت بوئنوس آیرس به این قسمت پاتاگونیا هم خواهم رفت. خب بالاخره به جاده خاکی رسیدم و اینجوری میشه بیشتر از رانندگی لذت برد توی جاده خاکی. البته خب طبیعتاً رانندگی توی جاده خاکی خیلی سخت‌تر هستش و واقعاً خسته میکنه آدمو، ولی خب یک حال و لذت دیگه‌ای داره. که توی نقشه نگاه می‌کردم باید این مسیر خاکی رو برم به سمت بالا. یک کوهی هست در حقیقت و باید که از این کوه برم بالا و اون طرفش تقریبا بیام پایین ولی خب مسیر طولانی هست با پیچ و خم‌های بسیار زیاد که بعضی از پیچ‌ها واقعا 60 درجه هستش. یک دور کامل میزنه، پیچ‌های خیلی تند که باید هم حواسم بود که این سری ماشین و موتور هم از روبرو میان. حالا موتورها خیلی بیشتر رعایت میکنن و ماشین‌ها خب باید خیلی حواسم باشه، اکثرشون هم بومی نیستن و توی این فصل هم میشه خیلی از توریست‌ها رو دید که اینجا اومدن در حقیقت برای سفر کردن و ماشین هم اجاره میکنن. خب باید این احتمال هم داد که شاید خیلی هاشون عادت ندارن و نمیدونن این منطقه چجوریه و کلا وقتی که آدم سوار موتور هست باید خیلی بیشتر حواسش باشه که ماشینی، موتوری، وسیله نقلیه، اتوبوسی چیزی و نیاد روی آدم، مخصوصا توی این پیچ‌های حسابی تند. بالاخره خوردم زمین توی یکی از این شیب‌ها و پیچ‌های تند. من نمیشه آدم برسیدش. چون موتور توی شیب قرار داشت نتونستم بلندش کنم. متاسفانه دوربین ها رو خاموش کردم. داشتم به موتور ور میرفتم تا اینکه 2 آمریکایی با موتور از راه رسیدن و 3 نفری موتور رو بلند کردیم و این شد شروع دوستی و همسفر شدنمون. Yeah. No, he said straight. Yeah.
Yeah, Osman say it's straight. But the number 7 is straight, is the carretera austral. دو تا مسیر اینجا نشون میداد برای شهر بعدی، کوهایکه، که البته این یکی باریکتر و خاکی هستش که در حقیقت همون کاراترا آسترال هست، شماره 7. حالا احتمالا شاید همش خاکی باشه تا اونجا، چیزی حدود 70 کیلومتر حدوداً راه بستش. هرچی هست جاده زیباییه. یکم قبلتر با 2 تا پسر آمریکایی هم مسیر شدم. اینا 4 سال هست که دارن با موتور سفر میکنن در قاره آمریکا. از مکزیک شروع کردن و اومدن پایین و بعد کلمبیا و بعد از سمت کلمبیا اومدن به اکوادور، پرو و اومدن پایین آرژانتین و چیلی و سانتیاگو و دیگه تا اینجا تقریبا همون مسیری که من اومدم، ولی خب تو کوه و اینا نرفته بودم و میرن تا پایین که بعد از اوشوایا از سمت آرژانتین برن به سمت بوئنوس آیرس. تکی سفر کردن و با چت دیگه سفر کردن خب مزایای معایب و خصوصیت‌های خودشه داره. معایب که نمیشه گفت، خصوصیت‌های خودشه داره. به نظر من وقتی که تنها هستی با بقیه بیشتر ارتباط برقرار میکنی، البته به آدمش هم بستگی داره. بعد بالاخره تنهایی سر صحبت باز میکنی، با این حرف میزنی، با اون حرف میزنی و دیگه خودت هم هر کار کردی خودتی دیگه. میخوای بری چپ میری راست، میخوای بری راست میری راست، نمیدونم وایسی، هر کار کردی دیگه خودتی دیگه. کسی هم نیست بهش قور بزنی یا کسی هم نیست که به تو قور بزنه، خودت کلا. ولی 2 نفر که باشی خب طبیعتا باید خیلی با هم دیگه مچ باشین. درست حالا شاید هیچ کس مثل هم دیگه نیست، ولی خب باید خیلی چیزا با هم دیگه مچ بشه، خیلی گذشت باید انجام داد، یه سری چیزا باید گذشت و باید به قول معروف هم فکری کرد، مشورت کرد. خب اگه من با یک کس دیگه بودم خب طبیعتا اون شب نمیموندم اونجا و میومدم بیرون و خب همین که موندم اونجا خودش باحال بود، تجربه خیلی خوبی بود. کلا انتخاب دیگه. من چون همیشه اکثر موقع تنها سفر کردم دیگه، تنهایی شده حالا جزئی از من. ولی خب بعدم نمیاد اگه کسی باشه که واقعا، البته کسی که نمیشه، آدم باید واقعا دوست باشه، مچ باشه، بشناسه هم دیگه رو که بتونید سفر بکنید. رفیقایی هم که من دارم اهل این داستانا نیستن، خیلی اهل سفر تا یه حدی هستن ولی خب اهل این ادونچر اینجوری و اینا نیستن و متفاوته. مدت زیادی رو در جاده خاکی و آفرود رانندگی کردیم و بعد به جاده آسفالت رسیدیم. واه! چه حالی داد! حدود 5-6 کیلومتر بعدش به شهر کوچک کوهایکه رسیدیم. شب رو در اونجا اتراق کردیم و فردای اون روز دوباره به راهمون ادامه دادیم. داریم از شهر کوهایکه حرکت میکنیم و میریم طبیعتا به سمت جنوب. میریم به سمت محلی به نام ریو ترانکیلو و در بین راه بچه ها میخوان نگه دارن داروخونه چیزی بگیرن. بعدم بنزین میزنیم که باید حتما توی هر پمپ بنزینی که رسیدیم بنزین بزنیم، به خاطر اینکه یکم اینجا محدود هست و کلا سفر با موتور هر جا رسیدی باید بنزین رو بزنی. هر پمپ بنزینی که دیدی بعد وایسی بنزین تو بزنی، مخصوصا توی این مناطق که
یکم با محدودیت روبرو هست. البته هنوز اون محدودیت اصلی و کم بودن پمپ بنزین نیومده، ولی خب هست. یک روز آفتابی خوب با دمای بسیار مطبوع و میریم که یک روز خوبی رو شروع بکنیم. از کوهایی که زدیم بیرون و به راهمون ادامه دادیم و کمتر از 7-8 کیلومتر نرفته بودیم که دیدم پنچر کردم. یکی از بیضه‌ای ترین اتفاقاتی که میتونه بیفته برای موتور سوار اینه که پنچر بکنه، اونم چرخ عقب و یه پیچ هلفتی رفته توی چرخ و متاسفانه پنچر کردم. حالا ببینیم چیکار میشه کرد دیگه، باید پنچری رو گرفت. یه همچین چیزی رفته توی چرخ. با کمک پاتریک و شون چرخ عقب رو درآوردیم و تیوب رو عوض کردیم. دمشون گرم. اون دوتا بیشتر از خود من کار انجام دادن. حتی سریعتر از من پمپ باد و ابزاراشون رو درآوردن و شروع به تعویض چرخ و تیوب کردن. پنچر شدن موتور اتفاقی است که به ندرت رخ میده و این اتفاق برای موتور سوارا اتفاق خیلی خوشایندی نیست. هرچند که بعدش فقط تبدیل به یه خاطره میشه و در موردش کلی حرف زده میشه. شاید خیلی از خودتون بپرسید که چرا از لاستیک تیوبلس استفاده نمی کنم که پنچرگیریش راحت‌تر باشه. علتی که از لاستیک با تیوب استفاده میکنم این هستش که در چنین مناطقی که دسترسی به امکانات مانند مکانیک و مغازه لوازم یدکی بسیار کم هست، مثلا اگر رینگ تیوبلس توی آفرود و جاده خاکی و سنگلاق به هر دلیلی ضربه‌ای بخوره و کج بشه، درست کردنش به این راحتی ها نیست. یا اگر لاستیک تیوبلس به هر دلیلی پاره بشه، درست کردنش امکان پذیر نیست. ولی لاستیک تیوبدار رو حتما میشه تعمیر کرد، مخصوصا تو این کشورها که دسترسی به قطعات و لوازم و مکانیک بسیار محدود هستش. بالاخره تیوب رو عوض کردیم و به راهمون ادامه دادیم. تیوب رو عوض کردیم هر ستایی با هم و دم رفیقامون گرم که واقعا کمک کردن هر جفتشون و این تیوب رو عوض کردیم. دیگه داریم به راهمون ادامه میدیم. اینم متاسفانه دیگه حالا پیش میاد. خیلی جالبه. من موقعی که هند سفر کردم حدود فکر کنم 8000 کیلومتر رانندگی کردم با موتور، اونم تو اون جاده‌های هند یک بار پنچر کردم. ولی موقعی که آفریقا سفر میکردم دور دریاچه ویکتوریا 4 تا کشور کنیا، تانزانیا، اوگاندا، رواندا و اونم حدود 8000 کیلومتر بود تو اون جاده های آفریقا که خیلیش هم جاده خاکی و جاده های آفرود و جاده خوبی نبود. ولی یک بارم پنچر نکردم، نه من پنچر کردم و نه همسفرم مریم و اصلا خیلی عجیب بود. ولی خب اینجا حالا بالاخره پیش میاد دیگه. حالا احتمال این که شما یه میخی باشه و دقیقاً یک حالتی قرار گرفته باشه، چرخ شما هم بیاد از روی اون رد بشه و اونم فرو بره و پنچر بکنه تیوب شما رو، خب احتمالش خیلی کم هست ولی خب نامحتمل نیست و احتمالی که اتفاق بیفته هستش. داریم کماکان توی جاده خاکی میریم، بارونم نم نم داره میاد و رسیدیم به یه پل و نگه داشتیم تا یکم از این مناظر لذت ببریم، یکم عکس بگیریم، هم یه خستگی در بکنیم و هم میشه نگاه بکنیم به این طبیعت بسیار زیبا و بی‌نظیر. واقعا عالی هستش. چیزی که نظر من خیلی جلب میکنه این رنگ این آب هستش.
یک رنگ سبز و آبی داره که واقعا رنگ بسیار زیبایی هستش. به رنگ همین یخچال‌های طبیعی هستش. البته اونها بیشتر سفید هست ولی منو بیشتر یاد اونا میندازن. خب قسمت زیادیش هم از اون یخچال‌ها سرچشمه میگیرن. بچه‌ها هم وایسادن که درون هوا میکنن و عکاسی میکنن. تا پورتو ریو ترانکیلو حدود 10 کیلومتر راه داشتیم. بارون هم می اومد و جاده بیشتر لغزنده شده بود. با اینکه هر روز بعد از یک موتورسواری طولانی بدنم خسته میشه ولی روحم نمیخواد برسه. از بس که این منطقه زیباست. آخر روز بود که به پورتو ریو ترانکیلو رسیدیم. شب رو در اونجا اتراق کردیم و فردای اون روز رفتیم برای بازدید یکی از مناطق دیدنی اون اطراف. صبح بخیر. امروز صبح اومدیم به بندر این دهکده پورتو ریو ترانکیلو که در حقیقت از اینجا بریم برای دیدن چند تا جای دیدنی در این محل که باید حتما با قایق رفت که یکی از اون جاها محلی هست به نام غار مرمری که بسیار معروف هست در این منطقه که تقریبا هر گردشگری که به اینجا میاد حتما یه سری به این غار میزنه و یک تقریبا میشه گفتش که یه اکتیویتی در اینجا انجام میده. باید حتما صبح زود رفت. صبح زود، البته صبح زود اینا میشه ساعت 8 تا 9 صبح که به این دلیل که باد کمتری باشه. همین الانش باد هست ولی خوشبختانه دریا هنوز موجدار نشده. یکم که بگذرد بعد از ظهر اینجا باد شدیدی میاد و به همین دلیل نمیشه رفت برای دیدن این اطراف چون که باید با قایق رفت و با امواج بلند و دریای پرتلاطم تقریبا امکان پذیر نیستش. اینجا وایسادیم با این دو تا رفیقمون و یه تور بوک کردیم به قول معروف تا اینکه سوار بشیم و بریم برای دیدن این منطقه. آفتاب هست ولی هوا خنک نشون میده که چیزی حدود 7-8 درجه هستش. اون چیزی که حس میکنیم و واقعا منطقه بی‌نظیری هستش. من که خیلی هیجان دارم. Comentarles que hoy día vamos a navegar hacia el sector de همگی جمع شدیم برای رفتن به این تور چند ساعته. بهمون بارونی و جلیقه نجات دادن و اونا رو کردیم تنمون رو رفتیم به سمت اسکله و سوار قایق شدیم. خانم راهنما هم در مورد این تور برامون توضیح میداد. در ابتدا در مورد مسائل ایمنی صحبت کرد که مثلا در حین حرکت از جامون بلند نشیم که امکان داره بیفتیم توی آب و بعد هم شروع کرد به توضیح دادن در مورد این منطقه. وقتی از اسکله حرکت کردیم حدود 1 رو 20 دقیقه باد و موجای زیادی بود ولی وقتی که از اونجا دور شدیم از مقدار اونها هم کم شد. حدود 10-12 نفر بودیم. من، پاتریک، شون و یک گروهی از پرو. همگی بارونی‌ها رو پوشیده بودیم و کلاهش هم کشیده بودیم روی سرمون. توی حرکت هوا سرد بود. بر روی آب آبی دریاچه می رفتیم و من و مطمئناً بقیه هم لذت می بردیم از دیدن مناظر اطراف. بعد از حدود 20-25 دقیقه رسیدیم به یک کشتی کوچیکی که سالها از زمان غرق شدنش می گذشت. حدود 40 دقیقه‌ای با قایق اومدیم و رسیدیم به یک محلی که یک قایقی هست اینجا ظاهرا مال یک شرکت معدن بوده که در دهه 80 تا اوایل 90 اینجا فعال بوده و بعدم موقعی که رفته قایق هم اینجا ول کردن و رفتن و حالا هم تبدیل شده به یکی از مکانهایی که در حقیقت گردشگران رو به اینجا میارن. بعد از یک توقف چند دقیقه‌ای رفتیم به سمت دیگه دریاچه، به سمت غارها و تونل‌های مرمر. هزاران سال پیش ذخایر عظیم مرمر در اینجا به تدریج توسط آب فرسوده شدند و غارها، تونل‌ها و ستون‌های عظیمی رو ایجاد کردند.
این منطقه یکی از بی‌نظیرترین ذخایر مرمر در منطقه پاتاگونیا است و سالانه در فصل تابستان هزاران نفر گردشگر از این محل بازدید میکنند. اینجا آب تلاطم نداشت و چون سریع هم حرکت نمی‌کردیم بادم نمی‌اومد و خوشبختانه هوا هم سرد نبود. ناخدا قایق رو می‌برد داخل این غارها تا ما بتونیم از نزدیک این سنگ‌های مرمر فرسوده رو ببینیم. البته باید حواسمون می‌بود که سرمون نخوره به سنگ‌های تیز. سنگ‌های مرمر بسیار زیبایی که هزاران سال در اثر فرسایش به وجود اومدن. در فصل بهار و اوایل تابستون زمانی که برف‌ها آب میشن سطح آب هم میاد بالا و این تغییر ارتفاع آب تأثیر مستقیمی بر روی فرسوده شدن سنگ‌های مرمر داره. از کنار و داخل غارها و تونل‌ها میگذشتیم و هر از گاهی هم میشد گردشگرای دیگری رو هم دید. اینجا هر تیکه سنگ و صخره رو به یه چیزی تشبیه میکنن و این صخره به این بزرگی رو میگن این کلیسای اینجاست و بعضیا میان اینجا ازدواج میکنن، با قایق میان و با کانو میان رفیقاشون و اینجا مراسم عقد و اجرا میکنن و ازدواج میکنن توی این مکان بی‌نظیر. خلاصه این صخره بهانه است. بعد از چند ساعت قایق سواری و بازدید از این بناهای طبیعی به پورتو ریو ترانکیلو برگشتیم و حرکت کردیم به سمت مرز آرژانتین.